اکبر الله اکبر. هر شیئی بالاخره یه سابقه وجه اللهی دارد که خدا را نشون میدهد که آیت حق است. آیت بودن اشیا از بین نمی رود، خود اشیا از بین می رود، بعد به صورت دیگه در می آیند. کل من علیها فان و یبقا وجه ربک. البته ذات اقدس اله منزه از آن است که توهم فنا بشود، لذا شما در هیچ جای قرآن نمی‌بینید خدا اشیا را فانی بدونه و ذات خود را استثناء بکنه. تو سوره بارکه قصص هم که بحثش قبلا گذشت اونم همینطور است. آیه پایانی سوره قصص اینه: ولا تدعو مع الله الها آخر لا اله الا هو کل شیء هالک الا وجهه له الحکم و الیه ترجعون. در جایی از قرآن نیامده که خدا باقی میماند. این منزه تر برتر از آن است که به ذهن کسی بیاید که خدا را استثناء بکند. هرچه هست ظهور خداست، آیت خداست، وجه خداست. این که الله نور السماوات و الارض، اون ظهور سماوات و الارض، اون سابقه آیت بودن سماوات و الارض، اون از بین نمیره. میبینید اگر حادثه بخواهد پیش بیاید، نفخی بخواهد پیش بیاید، این نفخ بالاخره وجه الله هست یا نه؟ این نفخ از بین نرفته. در بخشای پایانی معاد مرگ به صورت یک کبش امله ظهور میکند. مرگ را میرانند. یقال للموت موت، مرگ میمیرد، دیگه مرگی نیست، ولا موت. خود عزرائیل سلام الله علیه که مسئول توفیست، او هم اماته می شود. خب عزرائیل سلام الله علیه با فرمان الهی اماته موت پیدا می کند. پس این فرمان زنده است. وجه خدا، ظهور خدا مرگ پذیر نیست. هرچه بخواهد از بین برود به دستور حق است، دستور از بین رفتنی نیست. پس بنابراین اگر منظور از این وجه خود ذات اقدس اله باشد، این که مما لا ریب فیه هست، مطلبی است حق. ولی قرآن هرگز الله را مستثنا نمی کند. او برتر از آن است که در توهم فنا قرار بگیرد تا او را استثناء بکنه. گاهی بعضی از اوصاف هم صفت ذات است هم صفت فعل، مثل علم که خدا عالم است در مقام ذات، عالم اذ لا معلوم. و علم فعلی هم دارد. علم فعلی خارج از ذات است، صفت فعل است، ممکن است گاهی بود هست گاهی نیست. مثل موارد امتحان که فرماد امتحان میکنیم تا بدانیم، این مال علم ذات نیست که صفت ذات باشد، صفت فعل است، در مقام فعل خارج از ذات است، ممکن است گاهی هست گاهی نیست. اما اون عالمون اذ لا معلوم که علم ازلی سرجاش محفوظه. این آیاتی که دارد ما شما را امتحان میکنیم، لنعلم ایها الحزبین احسن و امدا احسن و کذا و کذا، این همون علم فعلی است. ممکن است مسئله ذوالجلال و الاکرام از همین قبیل باشد، هم صفت باشد برای مقام رب، هم صفت باشد برای وجه. شما ببینید این احسن بود، تبارک هم همینطوره. گاهی میگن تبارک را به الله نسبت داده میشود، مثل تبارک الله احسن الخالقین. گاهی به اسم الله اسناد داده میشود، مثل این تبارک اسم ربک که بخش پایانی همین سوره مبارکه الرحمن است. خب تبارک به اسم خدا اسناد داده شد. در اون آیه معهود تبارک به خود الله اسناد شد، تبارک الله احسن الخالقین. یک جا فاعل الله است، یک جا فاعل اسم الله است. بالاخره اسم در عین حال که عین مسماست، تفاوتی هم با مسما دارد. پس گاهی ممکن است یه چیزی هم صفت ذات قرار بگیره یا
به ذات اسناد داده بشه، هم ممکن است چیزی به صفاتی از صفات، اسمی از اسما، فعلی از افعال و اسناد داده بشه. وجه خدا از بین رفتنی نیست، چون هر چه بخواهد از بین برود به دستور حق است. این دستور ظهور اوست، وجه اوست. حتی مرگ را که میمیرانند هم به دستور خدا یقال للموت مت. و حتی اسرائیل سلام الله علیه که مسئول اماته است، به او هم گفته می شود مت. این قول و این فرمان این وجه الله هست و پا نابود شدنی نیست. مستحضرید اینطور نیست که عالم نابود بشود معدوم محض، دوباره یه عالم جدید خلق بشود به عنوان معاد. این هم بیان نورانی است امیر سلام الله علیه که فرمود انما تنتقلون من دار الی دار. مرگ به معنای تخلل عدم بین متحرک و هدف نیست. این قافله متحرک است، مستقیم به هدف میرسد، انشاءالله فی الجنه یا معاذالله فی النار، بالاخره به ساحره قیامت میرسد. اینطور نیست که انسانی که متحرک است این وسط ها معدوم بشود، دوباره یه خلق جدیدی به نام معاد رخت پروردد. این بیان نورانی از تعبیر میرساند که فرمود انما تنتقلون من دار الی دار. شما در دنیا هستید، بعد وارد برزخ میشید، بعد وارد ساحره قیامت میشید، بعد انشاءالله وارد بهشت میشید. این سیر یه رهبری دارد و اون فیض خداست و ظهور خداست، بین از بین رفتنی نیست. این میشه وجه الله. و اگر انسان کامل مثل ائمه علیهم السلام وجه الله شدن که میگم عین وجه الله الذی به یتوجه و یا الیه یتوجه الاولیاء، میتونه اون باشه، ظهور اینها باشه. چون این فیض و این ظهور ممکن است، معدوم نیست، موجود است. یک واجب نیست، چون به واجب متکیست. دو اگر این چنین است، انسان کامل مثل خود حضرت حجت سلام الله علیه میتواند وجه الله باشد. همونطوری که فرمود نحن اسماء الله، نحن کلمات تامات، این روایات کم نیست. فرمودن به این که ما اگر بیگانه میفهمید که انسان کامل کیه، خلیفه الهی چیه، به خلافت یعنی چه، به امامت یعنی چه، به ولایت یعنی چه، هرگز توهم شرک و امثال ذالک نداشت. بالاخره این فیض خداست، فعل خداست. اگر ذات اقدس اله با دارو شفا میدهد، با دعا هم شفا میدهد، هر دو کار اوست. اینطور نیست که حالا اگر با دعا شفا پیدا کرد معاذالله برخلاف توحید باشد. که غرض این است که این قافله هستی که به صورت نظام دنیایی از او تعبیر می شود، آسمان است و اهل آسمان، زمین است و اهل زمین، بین الارض و السما است و اهل بین الارض. این قافله مرتب در حرکت است تا به اون صحنه ابد برسد که الا الی الله تسیر امور. یک گودال عدمی باشد که انسان در این گودال عدمی فرو می رود و معدوم می شود، بعد یه وجود تازه پیدا می شود در معاد. اینطور نیست. مرگ به معنای تخلل عدم بین این متحرک و هدف نیست، بلکه این متحرک مستقیما انما تنتقلون من دار الی دار. پس یک فیض سیار و عمومی هست که از بین رفتنی نیست و هو وجه الله. اگر این فیض از بین رفتنی نیست، از یقینا ذات اقدس اله هم وجهنی نیست. پس همونطوری که تبارک هم به خدا اسناد دارد، بگیم تبارک الله احسن الخالقین، هم به اسم خدا اسناد دارد، مثل بخش پایانی سوره الرحمن تبارک اسم ربک. این اگه این طور است، وجه هم همین طوره. گاهی وجه به رب اسناد داده می شود و یبقا وجه ربک ذل جلال. ذل جلال این طور است، ذل جلال و الاکرام. گاهی
به رب اسناد داده می شود، مثل بخش پایانی سوره الرحمن تبارک اسم ربک ذی جلال و اکرام که مجرور است. گاهی به وجه اسناد داده می شود، مثل همین آیه محل بحث که و یبقى وجه ربک ذو جلال و اکرام. بنابراین اگر وجه و ظهور حق که آیت حق بودن، نشان حق از بین نمی رود. ما یه مرحله داشته باشیم که حق بی نشان باشد، این چنین چیزی نیست. مستحضرید نشان آیت یه سلسله 5-4-5 قسم بود که تو بحث‌های قبل هم داشتیم. نشان و آیت گاهی اعتباری و قراردادی است. مثل پرچم هر کشوری نشان استقلال اون کشور است. یه پارچه است با یه علامت خاص، یه حقیقتی ندارد. هر کشوری پارچه دارد و رنگ خاصی دارد و علامت مخصوصی، این قراردادی است. یا فلزی که رو دوش یک نظامی هست، علامت و آیت این است که فلان درجه را دارد. این هم طبق قرارداد است، برای هر ملت و نهلتی هم فرق میکنه. اینا قراردادی است، کلن از بحث بیرونه. بعضی از امور آیت و علامت تکوینی و حقیقی هن. مثل که چمن آیت آب دیگه، حقیقتا آب نشون میده، این دیگه مخصوص به غرب و شرق نیست که. یا دود علامت دود علامت آتش دیگه، این اختصاص به شرق و غرب ندارد، این علامت تکوینی است و قراردادی نیست، اما محدود است. یعنی این چمن مادامی که سبز است آب نشون میده، اما وقتی پژمرده شد به صورت خاک در آمد دیگه آب نشون نمیده که. این دود مادامی که دود است آتش نشون میده، اما وقتی که به صورت هوا در آمد دیگه آتش نشون نمیده که. اما اشیا که آیات الهیه در هر زمان و زمین، در هر عصر و مصر، در هر وضع و شرایطی، این الف که آیت حق است به هر وضعی در بیایت خدا را نشون میده، چون از هستی که بیرون نمیاد. هستی و هم که هستی امکانی است، هر حالتی داشته باشد بالاخره آیت حق است. چیزی در عالم نیست که خدا را نشون ندهد و این وجه خدا بودن و آیت خدا بودن و ظهور خدا بودن زوال ناپذیر است. و یبقى وجه ربک، که این وجه دو چهره دارد، یکی با جلال و عظمت است، نمیشود با او در افتاد. یکی بزرگوار است و رؤوف است و کریم است و ودود است، می شود در کنار سفره او نشست. این هم ذوالجلال است که نمیشه او را انکار کرد، هم اکرام دارد، در کنار سفره او ما نشستیم. ما همه در کنار سفره آیت حق نشستیم. یعنی اگر سمتی داریم، بهره ای داریم، به برکت آیت بودن ماست.